درود بر شما دوستان. امروز در خدمت آقا شاهین هستیم. آقا شاهین چند تا تجربه ماورایی و زیبا داره که قراره ازش بشنویم اون چه براش اتفاق افتاده. آقا شاهین، ما در خدمت شما هستیم. خدمت از ما سلام عرض میکنم خدمت شما آقای شایان عزیز و تمام شنوندگان و بینندگان برنامه قشنگتون. عرض شود خدمت با سعادتتون. من شاهین هستم، الان 37 سالمه، از شهر ارومیه. من تو خانواده‌ای که بزرگ شدم، پدرم استاد فیزیک بود. بعد جوری هم بود که ناراحتی، یعنی مشکل شنوایی هم داشتن ایشون. منتها خدا رو هم اثبات کرده بودن اون موقع، از کشورهای مختلف هم براش دعوتنامه اومده بود، یعنی خدا رو به وسیله فرمول اثبات کرده بود ایشون. از بچگی همیشه تو گوش من خیلی حرفا میزد در مورد عظمت هستی و فلان و فلان. بعد یه تجربه هم که خودشون داشتن تو بچگی که همیشه تعریف میکردن برامون، شاید هفته‌ای 2 بار 3 بار، چون خیلی جذاب بود براشون، این بود که ایشون که بچه بودن تب مالت میگیرن و از جسمشون جدا میشن، برای لحظاتی دور و بر جسمشون میچرخن و خیلی براش هیجان انگیز بود. اینو که برای من همیشه تعریف میکرد یه جوری واسه منم خیلی هیجان انگیز بود، ولی خب متاسفانه من دوران نوجوانیم به بعد یه جوری بودم که کلا از لحاظ اعتقادات خیلی پایین بودم و صفر بودم. خیلی وابستگی شدیدی هم به پدرم داشتم. اه، گذشت متاسفانه. اه، شدم یه آدم خلافکار درجه یک، یه آدم به شدت بی‌رحم، خیلی پرخاشگر، خیلی اهل دعوا، خیلی مردم رو اذیت بکن. یعنی جوری نبود که من روزی که از خواب بیدار میشم تا شب متاسفانه حتما دعوایی نکرده باشم، حتما شری به پا نکرده باشم. هیچ اعتقادی هم به هیچ کس و هیچ چیزی نداشتم، نه خدا نه دین و اینجور چیزا. همیشه معتقد بودم که چرت و پرته و این دنیا خود به خود به وجود اومده و از این حرفا. گذشت یه روز توی یه درگیری من یه ضربه‌ای به سرم وارد شد، زمین خوردم، بلافاصله از زمین پا شدم که دوباره ملحق بشم به اون درگیری با اون شخصی که نزاع داشتم باهاش. منتها نزدیکش که شدم احساس کردم خیلی سبکم، به شدت سبک بودم. اون حس و حال جوری بود برام که کلا یه لحظه همه چیو فراموش کردم که الان دارم چیکار میکنم. مثلا وسط نزاع بودم، درگیری بودم. یه لحظه که برگشتم پشتم و که نگاه کنم رفیقام هم پشتم بودن، خودم بودم رو زمین. یه ترس خیلی وحشتناکی کل وجودم رو گرفت. برگشتم که طرف مقابلم رو نگاه کنم، یه قیافه خیلی خیلی وحشتناک. یعنی چیزی که دارم الان بهتون میگم، همین الان نمیتونم تجسمش کنم از ترسم. من اینو که دیدم بلا فاصله پریدم توی جسمم، رفتم سمت جسمم. چشامو که وا کردم دیدم همه دور و برم جمع شدن و آمبولانس و اینا. یه مدتی هم اونجا بیهوش بودم. تو بیمارستان خیلی فکرم درگیر این موضوع بود که من اونجا خواب دیدم، من اونجا بیهوش بودم، یا مثلا چون خیلی طبیعی بود من حتی دمارم احساس میکردم، حتی یه سبکی خیلی خاصی بود. ببینین عالم خواب و عالم بیداری جلوی اون واقعا هیچی بود. میتونم بگم این عالمی که الان هستم اون لحظه خیلی واقعی تر از چیزی هستش که الان هستم توش. حس پنجگانه شاید بگم، حسام صدگانه بود، حسای جدیدی داشتم. گذشت بازم فکرم درگیر این بود. منتها متاسفانه به خاطر مشکلاتی که حالا داشتم، نمیدونم شاید افسردگی بوده شاید چی بوده، همیشه پناه میبردم به کار خلاف و اینجور چیزا. شاید دنبال هیجان بودم یا حالا هرچی. یه مدت دیگه گذشت، با دوستامون ما یه تصادف خیلی سنگینی داشتیم. توی تصادف یکی از دوستام از دست دادم که کنارم نشسته بود بغل دستم. من خودمم چند جام شکست، نزدیک 1 هفتم تو کما بودم.
من اون لحظه تصادف و فقط اون لحظه که داشتیم تصادف میکردیم و یادم، بعد اون دیگه با دوستم بودم. منتها چیز خیلی زیادی یادم نیست از اون لحظه، فقط اینو میدونم که با هم میگشتیم، خیلی این ور اون ور رفتیم. و تنها چیزی هم که از اون خیلی خوب یادمه، لحظه ای بود که انگار قرار بود از هم جدا شیم. اون یه چیزایی میدونست و من نمیدونستم، ولی خب با این داشتم میگشتم. اصلا هم صحنه تصادف یا خونه یا غذا خوردن یه چیزی، هیچی اصلا تو ذهنم نبود. فقط فکرم پیش این بود که با این میگردم این ور اون ور. یعنی اتفاقات خیلی زیادی افتاده اونجا برامون تا یادم نمیاد، اما دقیقا یادمه که با هم داشتیم میگشتیم. من که از کما برگشتم، همه دور اون تخت بیمارستانی جمع بودن و اسم دوستم کامران بود، خدا بیامرز، که بهم گفتن همونجا که کامران فوت کردی کنار تو بود. من به این هر چقدر میگفتم که بابا من و کامران با هم بودیم، داشتیم میگشتیم، رفتیم خیلی جاها، یه چیزایی جست و گریخته یادم میومد بهشون میگفتم، اما خب هم میشه مورد تمسخر قرار میگرفتم. آقا شایان عزیز، اینو باعث شد من خیلی به اینجور چیزا بیشتر فکر کنم. منتها اونقدری نبود این فکرم که غلبه کنه به اون رفتارهای روزمرگیم. غرق تو گناه بودم. هر گناهی که از ذهنت بگذره داشتم. هر کار پلیدی که از ذهنتون بگذره من انجام دادم. گذشت. یه مدت بعد من تو شهرمون نزدیک حدوداً 30 تا حکم جلب داشتم متاسفانه. هر روز فراری بودم خونه دوستا، باغ و بیرون و خرابه ها و این ور اون ور. پناه بردم خونه یکی از دوستام و ایشون بهم گفتش که اگر اینجا بمونی حتما میگیرن تو دیگه، چون شاکی هم خیلی داری و فلان، جرمت خیلی سنگینه، سنگین برات میبرن، شاید اشد مجازاتت کنن فلان و فلان. خیلی منو ترسوند بنده خدا. بهم پیشنهاد داد که فرار کن و برو شهر دیگه. رفتم تهران. یه مدتی تهران بودم، نزدیک 2-3 ماه. اما تلفنامو خاموش کرده بودم. بعد از 2-3 ماه، چون دیگه نمیتونستم از کارت آبربانک استفاده کنم، نه تو اونجور لحظات رفیقی برای آدم میمونه، پولم که تموم شد متاسفانه اونجا یه مدتی هم کارتون خواب شدم. حتی دیگه هیچ پولی برام نمونده بود، نمیتونستم با جایی تماس بگیرم، نمیتونستم حتی غذایی تهیه کنم. اواخر پاییزم بود، اواسط پاییز بود. کارم کشیده بود به اینکه از سطل زباله غذا برمی داشتم برای خودم، برای خوردنم. یه پول ناچیزی اونجا با 1000 مصیبت جور کردم و رفتم شمال. نرسیده به شهر نوشهر، یه شهری هستش که بین راهیه، یه شهر خیلی کوچیکیه، یعنی جمعا شاید توش 3 تا 4 تا شهرک نباشه. من اونجا مستقر بودم، اون دور اطراف بودن. یه پول خیلی ناچیزی برام مونده بود، در حد تهیه کردن چند بسته قرص با یک تیغه. رفتم اینا رو تهیه کردم. اینجور خودم رو قانع کردم که خب اگر برگردم خیلی بد میشه برام، یا بعد تا آخر عمرم بمونم گوشه زندان، چون کلی بعد دیگه میدادم که هیچی نداشتم، کلی هم شاکی داشتم، همش هم خصوصی. نمیشد، هیچ راهی نداشت، محال بود. طرفام هم آدمایی بودن که محال بود بهم رضایت بدن، یعنی خیلی هم اذیتشون کرده بودم، حقم داشتم بنده خدا. تصمیم گرفتم، گفتم دنیایی نیست اینجا اینجوریه، چقدر باید عذاب بکشم، تا کی باید اینجوری باشه و فلان. منم الان 28-29 سالمه با اون موقع. خب چه بهتر که کار رو تموم کنم. رفتم قرصا رو تهیه کردم، اومدم گفتم برم کنار ساحل بشینم، آتیشی روشن کنم، چند ساعتی اونجا باشم و نزدیک صبح دیگه خودکشی کنم و تمام. دیگه کسی هم نیست که بیاد اونجا
ببینه و شاید بخواد آمبولانسی زنگ بزنه و فلان، تا منو پیدا کنم من تموم شدم. هر شود خدمت دوستان عزیز، اون قسمتی که میرفت سمت ساحل یه کوچه مانندی بود. از اون کوچه که میرفتی میرسیدی به لب ساحل، دست چپت و دست راست دیواری به ارتفاع شاید 5 متر، هم دست چپ هم دست راست، تا چشت کار میکرد. ورودی دیگه ای هم نداشت. اون قسمت از ساحل ورودیش فقط از همون کوچه بود. هیچ دری هم تو این دیوارا کار نذاشته بودن و منظور میخوام اینو برسونم خدمتتون که ورودی فقط از اونجا بود، جای دیگه نمیشد کسی بیاد تو. من از اونجا رفتم داخل و دست چپ پیچیدم و نزدیک 2-3 کیلومترم رفتم. چند تام رو این دیوارا چراغ کار گذاشته بودن، هوام داشت گرگومیش میشد. چراغا روشن شد. بعد از 2 کیلومتر من یه جایی پیدا کردم که از قدیم چند تا پله کنار هم بود. قبل از اینکه دیوار بزنن ظاهرا اون پله ها متصل میشد به اون شهرک. اون تا دیوار اومده بود و ارتباط این شهرک و این پله ها رو قطع کرده بود. اومدم نشستم رو پله ها، آتیشم رو روشن کردم، قرصامو آماده کردم، تیغه رو آماده کردم. یه لحظه گفتم که دیگه تموم کنم، چون یه استرسی هم داشتم. برداشتم قرصا رو له کردم، با آب مخلوط کردم که راحت بتونم بخورمش. یه لحظه هوا هم طوفانی بود، دریا هم طوفانی بود. چشم افتاد به دریا، خیلی هم صحنه خیلی زیبایی هم بود. نمیدونم چه اتفاقی افتاد. من آدم احساسی نبودم اصلا، به هیچ وجه. توی زندگیم اشکم در نیومده بود. اونجا یه لحظه من دلم خیلی بدجور گرفت. پا شدم، قرصا رو گذاشتم زمین، رفتم لب ساحل. با یه حالت خیلی پرخاشگرانه متاسفانه به زمین و زمان جیغ و داد و فش. بعد از اینکه اینا تموم شد، رو به خدا که خدای تو منو آفریدی که بیاری اینجا من این همه عذاب بکشم، این همه مردم رو اذیت کنم، عقده‌ای باشم، مریض باشم، از اینجا حرفا. نزدیک 1 ربع من تکرار کردم. بعد جیغایی هم که میزدم، جوری جیغ میزدم که نفسم میرفت میخوردم زمین. اونجوری جیغ میزدم. توی زندگیم از ته دل با کسی اونجوری صحبت نکرده بودم. اون لحظه داشتم صحبت میکردم با خدا. چیز خوبی هم نمیگفتم، فقط داد میزدم و خیلی طلبکار که این همه میگن تو مهربونی، این همه میگن رحمان رحیمی، این همه میگن که با تک تک بندات در ارتباطی، داری میبینیشون میشنویشون، بس تو کجایی؟ همش چرت بود، همش دروغه، همش فلانه. عصبی شدم، خیلی خسته، خیلی ناراحت، خیلی عصبانی. با حالت بدو برگشتم سر جایی که بودم. نشستم اونجا کنار آتیش، قرصا رو برداشتم که بندازم تو دهنم. یک لحظه کنارم دیدم یکی وایساده، تو دستش با 2 تا لیوان نسکافه. دقت کنین دوستان، من گفتم که مسیری که اومدم دیوار کشی بود، چون فراری هم بودم. آدمی که میترسه همیشه چشش این ور اون وره. من عادت داشتم همیشه این ور اون ورم رو دائم نگاه میکردم. حتی اون لحظه که داشتم با خدا هم صحبت میکردم، از رو عادت چشم این ور اون ور بود. یعنی جوری نبود که کسی بخواد بپیچه بیاد و من نبینمش. کسی نیومد، کسی هم نبود. من اون لحظه‌ام که نشستم اونجا، قبل از نشستنم حتی 2 الی 3 ثانیه قبلش هم بازم چپ و راستم رو نگاه کردم. هیچ کس نبود. عرض کردم در دیگه هم نبود. کسی هم اگر میخواست بیاد، یا بعد از تو آب میومد یا بعد از اون دیوار میپرید پایین، دیوار 5 متری که محال بود هر دوتاش. من اون لحظه که نشستم کنار آتیش با یه حالت خیلی عصبانی که قرصا رو برداشتم بخورم اینا رو، بعد تیغرم برداشتم دست چپم، یه لحظه دیدم کنارم یکی وایساده. تو دستش هم 2 تا لیوان نسکافه. یه پسر قد بلند، به شدت خوشتیپ، به شدت زیبا، به شدت خوش صدا، به شدت خوش صدا. یعنی قوی ترین مزیتش صداش بود. یه صدای خیلی عجیب و آرامش بخشی داشت، به شدت آرامش بخش. من میگم چون آدم خیلی پرخاشگری بودم، نمیتونستم خیلی راحت با مردم ارتباط بگیرم.
یکی از علتاش هم که همیشه درگیر بودم با مردم شاید همین بوده. ولی اون لحظه که با من صحبت میکرد تو دلم فقط خودم میخواستم باهاش صحبت کنم. جوری بود که اون آرامش رو میخواستم اون لحظه. من با یه حالت خیلی ترسی به این نگاه کردم، گفتم از کجا اومدی تو؟ گفت من از اون پایین داشتم می اومدم، حواست نبود. گفتم که نه، من چند بار دیدم اینجا رو. اینجا هم یه قسمتی بود حدودا بین دیوار تا ساحل شاید حدودا 8 متر 9 متر بیشتر نمیشد. گفتم محال بیای من نبینم، از کجا اومدی تو؟ برگشتم پشتم و این ور اون ور رو نگاه کردم. گفت اونا رو ولش کن، یه برات نسکافه ریختم. من نسکافه رو که گرفتم، انگار نسکافه رو همون لحظه آبشو جوشوندن و درستش کردن و دادن دستم. یعنی تو دستم انگار داشت میجوشید. محال بود کسی از اون کوچه بخواد بیاد و اون نسکافه تو دستش تو اون هوای سرد 100% یخ میزد تا بیاد برسه پیش من. خلاصه گفتم بفرمایین چیکار میتونم با؟ گفت من اسمم امیر رضاست. شما اسمت چیه؟ گفتم من شاهینم. منم تو ذهنم اینه که نکنه این مأموری باشه، اما چون به تیپش نمیخورد، خیلی آدم خاصی بود که الان توضیح میدم خدمت. به من گفتش که من دیدم اینجا آتیش روشن کردی، دلم هم خیلی گرفته، اگر اجازه بدی با هم یک کم صحبت کنیم. یه 10 دقیقه من صحبت کنم، از خودم بگم، 10 دقیقه هم شما از خودت بگو، از گذشتت بگو، مشکلی داری بگو یا هر چی که تو دلت هست. خب تو اون لحظه هر کی احتیاج داره با یکی صحبت کنه. من تو ذهنم گفتم خیلی خوب، حالا اینم برای اینکه شک نکنه من میخوام خودکشی کنم، این گرسار و تیغنم یواش انداختم زیر پام کنار ساکم. گفتم برای اینکه شک نکنه و مشکلی پیش نیاد بذار 10 دقیقه صحبت کنم ولش کنم بره. خواستم که صحبت کنم، انگشتش آورد گذاشت نزدیک لبام و گفت شما هیچی نگو، بذار اول من بگم 10 دقیقه، من دلم خیلی پره. گفتم خیلی خوب شما بگو. آقا شایان برگشت از اون دوران کودکی من، از اون بچگی من، شروع کرد تمام کارهایی که مختص من بود، تمام کارهایی که من کرده بودم تا اون سن 28-29 سالگیم، در قالب خودش به روم تعریف کرد. گفت من فلان جا بودم، فلان کس بود، مثلا اسماشون هم حتی درست میگفت، مکاناشون هم درست میگفت، حتی اون لباسی که تنم بود اون لحظه اونم به هم میگفت، این نشونه هایی میگفت. محاله الان جمعیت کره زمین شاید 10 میلیارد 9 میلیارد نفره، اگر جمعیت کره زمین 100,000 میلیارد نفرم باشه بازم 1 در 1 تریلیاردمه. یکی بتونه اون زندگی که من اون لحظه اون کاری که من کردم و مثلا دقیقا با همون جزئیات انجام بده. اینا رو بهم تعریف کرد و با اون وسط تعریف کردنش که رسید من دیگه مطمئن شدم که این 100% یا مأموره یا از شاکیاز، بالاخره منو میشناسن دورا دور، اینا رو داره بهم میگه که آماده سازی کنه منو بگیره و فلان و فلان. من کنار دستم یه چوبی بود، چشم افتاد به چوب. من خودم قدم نزدیک 190-195. ایشون از من قد بلندتر بود، خیلی هم هیکلی تر بود. من چشم افتاد به چوب که چوبو بردارم، به محض اینکه بشنوم ایشون مأموره یا حالا هر چی، از خودم یه جو بترسونمش، فرار کنم. تو این فکرها بودم. این دستشو آروم آورد گذاشت رو شونه من. آقا شایان، تمام دردای عالم، هر چی که بود تو وجودم، چه درد جسمی داشتم چه درد روحی داشتم، غم از دست دادن پدرم بود، اون موقع نامزدی داشتم اونو از دست داده بودم، خیلی مشکلات داشتم، بی پول بودم، گرسنه بودم، چند روز بود، همه اینا فراموش شد. یه احساس خیلی عجیبی بهم دست داد، خیلی عجیب، اصلا در قالب کلمات قابل توضیح نیستش این احساس. من فکرم از چوب جدا شد و برگشتم سمت این، خیلی با محبت برگشت بهم گفتش که بعد از اینکه اینا رو بهم تعریف کرد، برگشت گفت چرا انقدر فحش میدی؟
من گفتم من به کسی فش ندادم. گفت نه تو داشتی به خدا فش میدادی. گفتم خب من کلی مشکل دارم، کدوم خدا، چی داری میگی تو؟ بهم گفتش شاهین من یه چیزایی میدونم، یه چیزایی فهمیدم، درک کردم، میشه اینا رو بهت بگم بعدم فکر کنی رو اینا؟ گفتم آره خب بگو. گفت ببین میکروب و ویروس رو میشناسی؟ گفتم آره خب. گفت اونا یه دنیایی دارن زیر میکروسکوپه. گفتم خب. گفت توی همون دنیا، مثل همین دنیا خورشید هست و ماه هست و کهکشان هست و منظومه و کلی چیز دیگه. توی همون دنیا هم شاید خیلی از موجودات دارن مثل من و تو دارن زندگی میکنن، فقط خیلی کوچیکن. گفت دنیایی که ما هستیم خب از اونا بزرگتره، اما دنیایی که بعد از ما هست ما دوباره مثل همون میکروبیم جلوی همون دنیا. همینجوری تا چشت کار کنه شاید دنیا هست، میدونی؟ منم یه حالت تبسمی که ببخشید انگار دارم مثلا یه جوری بهش خندم که داری چرت میگی، منظورت چیه، چه ربطی داره؟ گفت خدایی که اون بالا سره تک به تک بندهاشو داره میبینه، تک به تک بندهاش هم دوست داره. هر لحظه که داری راه میری خدا داره نگات میکنه. هر لحظه که داری حتی غذا میخوری عاشقانه داره با خنده بهت نگاه میکنه. ازت میشه خواهش کنم دیگه به هیچ کس فحش ندی، هیچ وقتم نگی که خدایی نیست و فلان و از این حرفا. من چون یه حالت ترسی هم داشتم یه جورایی کوتاه اومدم پیشش. شروع کرد دوباره در مورد گذشتم حرف زدن و که در مورد از پدرت یکم برام بگو. من یه مقدار در مورد پدرم صحبت کردم، اسم کوچیک پدرم رو گفت بهم. من خیلی شاکی شدم، از روی ترس پا شدم سر پا، نسکافه هم که دستم رو گذاشتم زمین، گفتم که تو کی هستی؟ یا الان میگی که کی هستی یا من تو رو میکشم اینجا تو منو میکشی، بگو ببینم تو کی هستی، اینا رو از کجا میدونی، تو اسم پدر من از کجا میدونی؟ خیلی عصبانی شدم، برگشتم سمت چپم، اون چوبو برداشتم بلند کردم که اینو بخوام بزنمش، پا شد سر پا، دوباره دستمو که گرفت، دوباره من همون احساس آرامش، همون احساس شادی، احساس آرامش وحشتناک بهم دست داد. خیلی آروم شدم، بلافاصله چوب انداختم زمین، نشستم کنارش با یه حالتی که هم ترس و هم وحشت و هم عصبانیت داشتم. چشامم که پر شده بود از ترسم، یعنی خیلی حالت عجیبی بود. با یه حالت گریه مانندی بهش گفتم بابا تو رو خدا تو کی هستی؟ به من بگو تو کی هستی، من بدونم کسی فرستادتت، اگه مأموری منو بگیر ببر، اگر کسی دیگه هستی خب بهم بگو بدونم کی تو. بهم برگشت گفتش که ما بقیه عمرتو تا الان عمرتو سوزوندی، قدم سوزوندی، بقیه عمرتو شاهین ازت خواهش میکنم برو حتما حلالیت بگیر، حق الناساتو ادا کن. تو قرار نیست اینجوری از دنیا بری مگر خودت بخوای. من مطمئنم آدم خوبی میشی، آدم خیلی موفقی میشی. خب منم تو اون لحظه توی اون همه مشکل، توی اون همه دردسر و گرفتاری که برای خودم تو ذهنم بود، میگفتم خب من اگر همین الان بگیرن شاید من 20 سال زنده باشم. چه آینده‌ای میخوام داشته باشم، چه موفقیتی میخوام داشته باشم. با این یه حالت شاکی مانند که بابا من شرایطم خیلی بده، من اصلا آینده‌ای برام دیگه متصور نیست، من زندگیمو سوزوندم. گفت خدا بزرگه، فقط از خدا بخوا. اگر از خدا بخوای مطمئن باش همه چیز حل میشه. این تو ذهن من موند. پا شد سر پا، گفت من یه عادتی دارم، از روی زمین پولی که پیدا میکنم حتما باید با یکی نصفش کنم. اون موقع شاید این قضیه برای 10 سال پیشه، 10-11 سال پیش، یه 100,000 تومن این از توی جیبش پول در آورد. 50,000 تومنش رو شمرد که بده به من. من گفتم امیر رضا چیکار داری میکنی؟ گفت اینو باید بدمش به تو، از زمین پیدا کردم، حلاله.
صاحبش هم هر چقدر گشتم پیدا نشده. نگران نباش، من آدم متقاعدیم و حواسم هست، پول حلاله، حلال حلال. گفتم نه داداش، من پول دارم، در صورتی که هیچی هم تو جیبم نداشتم، چند روزم بود حتی غذا هم نخورده بودم. گفتم که نه امیررضا، من پول دارم، مشکلی ندارم. گفت باشه اشکال نداره، میدونم پول داری، اینو باید بذاری جیبت. گفتم نه آقا من نمیخوام. حالا خلاصه از من انکار و از ایشون اصرار، به زور این پولو گذاشت تو جیب من. من گفتم بس حالا که اینطوره به شرطی ازت میگیرم که اگر برگشتم شهر خودم حتما این پولو باید بهت برگردونم، شمارت رو بهم بده. با خنده، با یه حالت خیلی تعجبی قسم به خدا خورد که من تو زندگی موبایل نداشتم و ندارم. شما فرض کن یه جوان امروزی که خیلی هم خوشتیپ منظورم از این تیپای الان نیست که جلف و اینجوری، نه ها، خیلی با شخصیت خوشتیپ. مگه میشه موبایل نداشته باشه؟ اونجوری هم که در مورد خدا با عشق صحبت میکرد کاملا مشخص بود جمله‌ای که داره قسم میخوره به خدا امکان نداره که این دروغ باشه. گفت من تو زندگی موبایل نداشتم. منم با یه حالت شوخی و یه حالتی که تو ذهن خودم هم اطمینان پیدا کنم که این دیگه واقعا دیگه مأمور نیست، گفتم میذاری بگردمت با شوخی؟ گفت بگرد. منم اینو گشتم. آقا شایان توی جیبش هیچ چیزی نبود، حتی یه دستمال کاغذی، حتی یه سکه، یه پولی به جز اون پولی که تو دستش بود، هیچی. خیلی عجیب بود برام. موبایل هیچی هم نداشت. بهم گفتش که من روبرو یکم پایینتر یه هتلی هست، یه ساختمونی از دور بهم نشون داد، گفت اونجا هتله. گفتم آره. تابلو هم داشت بالش، خیلی پایین بود، از کنار ساحل دیده میشد، ساختمان بلندی بود. گفت من اونجا کار میکنم. بعدن رات افتاد نیا، اما فکر نکنم باشم، اگه باشم هم میتونی شاید من اونجا ببینی، شاید. خب من پول از ایشون گرفتم، از این آقا امیررضا. برگشتم نشستم کنار آتیش، یه نگاهی به ایشون کردم. این رفت. گفتم که خب من چیزی نگفتم از خودم. گفتش که تو لازم نیست چیزی بگی که. گفتم امیررضا تو هر چیزی که گفتی اینا زندگی من بود، این مرور زندگی من بود. تو رو به اون خدا که اونجوری با عشق داری اسمشو میگی، چون این وقتی که کلمه خدا می اومد حالت چشاش عوض میشد. آقا شایان اصلا یه آدم به یه چیز خیلی مشتاق که میشه، اشتیاق خاصی که داره، فرض کن یه کسی رو خیلی دوستش داری و شاید 1000 سال ندیدیش ولی هر روز هر لحظه به فکرشی، اون لحظه که میخوای ببینیش یه حالتی تو چهره آدمه خیلی معلومه. این هر لحظه که اسم خدا میومد، چه من میگفتم چه خودش میگفت، این حالت صورتش، حالت چهرش دقیقا عوض میشه، کاملا قابل تشخیص بود. من به این گفتم تو رو به اون خدا قسمت میدم، به من بگو آخه تو اینا رو از کجا میدونی؟ یه نگاه خیلی چطور میگن محبت آمیزی بهم کرد و رفت کنار ساحل وایساد. با منم حدودا عرض کردم 6 7 متر شاید فاصله داشت. الان که رفته بود کنار ساحل، داشت یه جور خیلی عجیبی دوباره به دریا و به ساحل نگاه میکرد، به دور دستا نگاه میکرد، خیلی با تعجب، که انگار مثلا اصلا این آدم دریا رو ندیده. اونجوری نگاه، با عشق نگاه میکرد به همه چی، خیلی با عشق، با محبت. من 1 2 دقیقه چشم روی این بود، اینم دقیقا جلو چشم وایساده بود. پول تو دستم بود، هوام خیلی سرد، یه نم نم بارونی هم داشت یواش یواش میزد. آتیش هم داشت، چون قطرات بارون که میخورد صدا میداد. من گفتم که الان خاموش میشه. اون چوبی که میخواستم یکم بیش با این آقا رو بزنم، اینو برداشتم انداختمش تو آتیش. شاید جمعاً 3 ثانیه طول نکشید، 3 یا 4 ثانیه. سرمو که آوردم بالا هیچ کس نبود. برای 10 ثانیه همونجوری گنگ منگ داشتم اون جلومو نگاه میکردم، زبونم بند اومد. خیلی بد ترسیدم، تو زندگیم اونجوری نترسیدم، خیلی بد ترسیدم.
پا شدم یه لحظه سر پاهام جون نداشت، میلرزید پاهام. یه جونی دوباره به خودم دادم که فقط بتونم بدوم اونجا فرار کنم از ترسم. ساک و هر چیزی هم که کنارم بود و همونجا ول کردم رو زمین و دویدم، فقط دویدم. اون 2 کیلومتری که اومده بودم و فقط دویدم، پشت و سرم هم نگاه نکردم. رفتم از اون کوچه پیچیدم بیرون و رسیدم کنار خیابون. نفسم کلا داشت قطع میشد. یه بنده خدایی اونجا بود، دستش هم آب معدنی بود. من حتی این آب معدنی، این بنده خدا هم ازش گفتم، من نفسم اونم داد بهم و یه جورو خوردم، یه مقدار حالم بهتر شد. فقط توی ذهنم این بود که این خدایا جن بود، این فرشته بود، این آدم بود، این چی بود، کجا رفت، کجا غیبش زد، از کجا اومد، از کجا رفت. این 50,000 تومانی که ایشون داده بود به من توی جیبم بود. اون دور اطراف یه مدت، یکی 2 ساعتی پیاده رفتم و فکرم فقط پیش حرفای ایشون بود. فقط داشتم سبک سنگین میکردم که خب این از کجا میدونست و این چرا به من دست میزد، من اونجوری آروم میشدم، این چرا مثلا در مورد خدا حرف میزد اونجوری. اون لحظه که من داشتم با خدا حرف میزدم، جیغ و داد میکردم، کسی تو سایه نبود، نه کجا شنیده بود اونا رو. تمام اینا تو ذهنم علامت سوال. کنارم یه اتوبوسی نگه داشت، دیدم جلوش زده تهران. سوار اتوبوس شدم، اومدم سمت تهران. به روح پدرم قسم، اون 50,000 تومن، شاید بهتون الان من اینو به خیلی گفتم، شاید غیر قابل باوره، ولی خدا سر شاهده بیشتر از 20 روز تو جیب من موند. من با اون پول اومدم تهران، 2-3 روز تهران بودم، غذا میخوردم، این ور اون ور میرفتم، برگشتم اومدم شهرمون. تا به محض اینکه رسیدم شهرمون پول تموم شد. یعنی تا نیومده بودم هر بار که از اون پول خرج مثلا یه ساندویچی میخوردم، اون موقع مثلا 8-9 تومن 10 تومن بود پولش، بعد این پول میشد 40 تومن. شب که میشمردم اینم پول 45. کلی هزینه اتوبوس میدادم، سوار مترو میشدم، نمیدونم خیلی چیزای روزمره، چیزایی در حد فقط اون چیزایی که نیاز مبرم داشتم انجام میدادم با اون پول. و هر لحظه هم خرجی که میکردم تو ذهنم میگفتم که خب الان مثلا 10,000 تومن تو جیبم مونده. اومدم سمت راه آهن، نگاه کردم دوباره 45 تومنه، 40 تومنه، 35 تومنه، دوباره 45 تومنه. خیلی روزگار عجیبی بود برام آقا شایان. رسیدم که شهرمون، تو شهر خودمون جلوی ترمینالمون پولم تموم شد. یعنی حتی هزینه سفر منم خدا برام کنار گذاشته بود. اومدم، اون موقع پدرم فوت نکرده بود، ببخشید پدرم فوت کرده بود، مادرم فوت نکرده بود. عرض کنم خیلی با حالت، ببخشید، خیلی با حالت نگرانی که تو کجایی، خیلی هم میلرزید، منو همیشه میدید. همیشه بنده خدا من میگفت کاش یه جوری باشه آیفون خونه رو میزنم من درم نره که مأموره، درم نره که شاکیای توه. این حرفی که از ایشون شنیدم، من با اون حرفایی که اون امیررضا بهم میگفت که کل اون 20 روز تو ذهنم بود، باعث شد تصمیم بگیرم که برگردم هر جوری که شده، حالا هر تاوانی که داشته باشه، باید برم کارهایی که امیررضا بهم گفته بود و مو به مو عمل کنم بهش. امیررضا بهم گفته بود خدا هر ثانیه داره میبینتت، هر لحظه داره میبینتت، لحظه ای نیست ازت غافل باشه. خودش هم با یه شور و اشتیاقی داره میبینتت. خدا که داره میبینتت با خنده داره میبینتت. کاری نکن ناراحت بشه، داره میبینتت هر ثانیه. سعی کن نماز بخونی شاهین، نماز شب بخون شاهین، خیلی نماز شب بخون شاهین. حتما حق الناس ها رو برو ادا کن شاهین. پولی هست، هر چیزی هست، اینا رو برو ادا کن، حلالیت بگیر از اینا شاهین.
به مادرم قول و قسم که دیگه تموم شد، من قول میدم از این به بعد یه پسر دیگه باشم برات. منتها چون خیلی مشکلات داشتم، غیر قابل باور حتی برای خودم تو اون لحظه بود. آقا شایان، از فرداش تصمیم گرفتم که با شاکیام صحبت کنم. رفتم یه جای دیگه، دوباره مخفی شدم. گفتم با اینا دونه دونه صحبت میکنم و دونه دونه میرم حلالیت میگیرم، چون اگر اینا میدونستن که من برگشتم همگی با هم میومدن و نمیتونستم باشون صحبت کنم. من دونه دونه میرفتم سراغ اینا آقا شایان. خیلی هاشون حتی منو میدیدم میترسیدم، فکر میکردن که دوباره اومدم مثلا چیکار کنم. تک به تک به پاهاشون افتادم، دستاشونو بوسیدم، نوکریشونو کردم، الانم میکنم. حلالیت گرفتم، بلا استثناء همشون بهم حلالیت دادن. توی تمام اون جاهایی که رفتم، برعکس قدیم که همیشه دور و برم پر آدمای ناجور بود، همشون رو تنها رفتم. اما هر جا که میرفتم احساس میکردم با 1000 نفر دارم میرم اونجا. یه جور عجیبی دلم قرص بود، انگار از قبل میدونستم اینا منو میبخشن. اینا بهشون توضیح بدم که میخوام آدم بشم، میخوام به زندگی برگردم، شما هم کمکم کنید، فقط حلالم کنید، میبخشنم. پیش هر کدوم که رفتم باهاشون که صحبت کردم، شاید اول ناراحت بودن، حتی خیلی هاشون اونجا پا شدن زدنم، منم حتی اونجا زدن، سرم هم بالا نکردم. بعد از اینکه اونا زدن من افتادم پاشونو بوسیدم، دستشونو بوسیدم. اونام خیلی هاشون هم منقلب شدن، خیلی هاشون الان از دوستای خیلی صمیمی من، از اونایی که شاکیم بودن اون موقع، هر روز با هم رفت آمدم داریم. حتی به طرز خیلی عجیبی، اونجوری که اون آقا امیررضا میگفت که اگر از خدا بخوای، که من راه برگشت تو اتوبوسم واقعا گریه کردم، از خدا خواستم. و اینم عرض کنم، آقای امیررضا بهم میگفت، اینو عذر میخوام فراموش کردم، بهم میگفتش که خدای ناممکن هاست خدای ما. بهش گفتم یعنی چی؟ گفت خدایی که ناممکن ها رو ممکن میکنه، اصلا کارش اینه. مشکل تو که مشکلی نیست پسر، با خنده میگفت بهم. میگفت بابا جمع کن خودتو پسر، اینجوری حرف میزد. پسر جمع کن خودتو، چی داری میگی واسه خودت؟ مشکل تو اگه مشکلیه بابا، خدات ببین کیه. اینا چیه؟ تا خدا خواستی نشده، تا خدا بخوا. واقعا من واقعا تو راه برگشت، چون اون حس و حالش هم بود برام، خیلی هم حالم هم بد بود، واقعا از صمیم قلب تا برسم تهران از خدا خواستم، گریه کردم، عذرخواهی کردم از خدا. الان آقا شایان، من نمازم نمیگذره. تمام اشخاص و کسایی که توی این مدت چند سال مدیون بودم بهشون، تک به تک پیدا کردم، رضایت گرفتم، حلالیت گرفتم. تمام مشکلاتم، پروندهم، دادگاهام، همهشون حل شد به صورت معجزه آسایی. به صورت معجزه آسایی یه کار خیلی خوبی برام جفت و جور شد. وضع زندگیم زیر و رو شد از هر لحاظ. یعنی من به شخص، شاید اگر این اتفاقات نمی افتاد اصلا به معجزه اعتقادی نداشتم، ولی واقعا منو از اون چاه خدا دستم رو گرفت و کشید بیرون. کار خوب، الان یه نامزد خوب، زندگی خوب. نمیدونم چی بگم. فقط با هر کسی که صحبت میکنم میگم ببین آدمی مثل منو خدا داره نگاش میکنه. آدمی مثل منو تو اون لحظه شاید شیطانم نگاش نمیکرد، شاید شیطان اون لحظه به من نگاه میکرد حالش به هم میخورد از من. اونقدر آدم کثیفی بودم من. ولی خدا، خدای مهربون که میگم واقعا مهربونه، قابل وصف نیست مهربونی خدا. به نظرم تمام صفات خداوند بی انتهاست، صفات خوب خداوند، ولی
این مهربونیش یه چیز دیگه است، اصلا غیر قابل وصفه. آدمی مثل منو حتی اون لحظه که داره فوشش میده، داره جیغ و داد میکنه، حق شاید 100 نفر گردنشه، کلی مشکل داره، مونده گوشه یه شهر غریب کنار دریا، داره خودش هم میکشه، گناه پشت گناه، فوش پشت فوش، بی احترامی پشت بی احترامی. اون لحظه حتی خدا منو ولم نکرد. اون لحظه پدر مادر آدمم شاید آدمو ولش کنم، ولی خدا ول نکرد. میفرمایند که از پدر مادر به آدم نزدیکتر، از پدر مادر بیشتر دوست داره و انسانو واقعا همینطوره. چقدر ما آدما واقعا ناسپاسیم. من الان از اون موقع به بعد یه تحقیقاتی دارم میکنم روی قرآن، دارم حافظ کل قرآن میشم به لطف خدا. الان منو توی شهرمون شاید بعضیا هستن 10 سال ندیدن، اون تصوری هم که از من دارن همون شاهین اون موقع است. الان شاید منو میبینن، شاید یه مقدار میترسن، تو چهرهشون میبینم یه مقدار عقب گرد میکنن یا از راهشون رو کج میکنن که مثلا مشکلی پیش نیاد، ولی میبینن هیچ کس باورش نمیشه. من خودم کاری نکردم، خدا منو برگردون. فقط باید بخواد انسان. متاسفانه نمیخوان، متاسفانه نمیخوای. الان دارم یه مجموعه خیلی خوبی رو دارم راه میندازم که در مورد قرآنه، در مورد اعجاز قرآن و قرآن کتاب ریاضی بزرگ. داریم با چند نفرم همکاری میکنیم، چیزای خیلی عجیبی در آوردیم، خیلی چیزای عجیبی در آوردیم. داریم روی یه نرم افزاری کار میکنیم که بعضی از اسراری که بشاره از قرآن در آورد به کمک نرم افزار داریم اینا رو استخراج میکنیم. من هدفم شرکت کردن، من برنامه شما رو که دیدم خیلی خوشحال شدم. هدفم این بود شاید کسی که الان داره صدای منو میشنوه، نمیدونم، شاید 1 نفر، شاید 2 نفر، شاید راهی که من رفتم و دارم میرم. بهتون قول میدم اون راهی که شما دارین میرین من از آخرش برگشتم. هیچ اصلا جایی که من رفتم اون آخرش رو شما نمیتونید برید. من کل زندگیمو گذاشتم. من یک مدت معتاد هم بودم، من کاری نبود نکرده باشم، خجالت میکشم به زبون بیارم بعضی کارایی کردم، حتی الان خجالت میکشم فکر بکنم، ولی توبه کردم و برگشتم. فقط لازمش این بود که از خدا بخوام. خدا خیلی مهربونه. هر لحظه زندگیت که هستی، تو هر مشکلی که هستی، تو هر چیزی که هستی، این جمله‌ای که این آقا امیررضا به من گفت که من نمیدونم فرشته بود ایشون، نمیدونم انسان بود، نمیدونم، اینو میدونم که فقط یه موجود عادی نبود، چون خیلی چیز عجیبی بود. فقط بهم گفتش که خدای ناممکن هاست، یعنی خدایی که ممکن میکنه ناممکنه رو. به زندگیمون هر مشکلی که داریم برای ما ناممکنه، نه برای خدا. برگردیم به راه خدا، بیایم به سمت خدا. بعد از این ماجرا خوابای خیلی عجیب غریبی هم دیدم و میبینم، خیلی خوابای عجیبی میبینم. مثلا خواب دیدم 2 نفر گلومو گرفتن و از کره زمین کشوندنم بیرون، یه پرچم یا حسین انداختن رو کره زمین، بهم گفتن این پرچم رو ما روی زمین میگسترانیم. از خواب بیدار شدم، من روی دیوار اتاقم عکس و از این تمثالای امام حسین و یا امام زمان اینجور چیزا رو در دیوار اتاقم خیلیه. از خواب که بیدار شدم، عینکمو که برداشتم تمیز کنم، با یه حالت تعجبی عکس امام حسین هم افتاد زمین. خیلی اتفاقای عجیبی برام افتاده و میفته. فقط به این باور رسیدم که خدا هر لحظه داره نگاهمون میکنه. خیلی باید حواسمون باشه. این دنیا واقعا مجازه، هیچ چیزش واقعی نیست. در آنی این دنیا قراره تموم بشه
در آنی قرار اونور چشمتو وا بکنی و اونور آنی نیست تا ابده. قرار تاوان این چند ثانیه زندگی تو این دنیا رو تا ابد اونور بدی. اگر خوب باشی که تا ابد خوبی، اگر بد باشی هم که خدا به دادمون برسه. انشالله. انشالله. خیلی تاثیرگذار بودش آقا شاهین و ارادت دارم. من هیچ سوالی ندارم. به نظر من شما خیلی درست، کامل همه چیز رو گفتید، همه ارادت چیز دارم رو آقا عنوان شاهین. کردید و تاثیرگذار. من خودم با اینکه بار دومم بود داشتم این رو میشنیدم، باز هم تحت تاثیر قرار گرفتم، شاید بیشتر از دفعه اول، چون با دقت بیشتری داشتم بهش گوش میدادم. سوالی در رابطه با آقا امیررضا ندارم. بله. تنها سوالی که الان فقط برای من پیش اومد، میدونم که برای مخاطبین هم پیش میاد، در رابطه با اینی که فرمودید اون قاب به اصطلاح امام حسین افتاد روی زمین، این خودتون تفسیری دارید براش؟ دلیلی میبینید برای اینکه چرا اون افتاد؟ من تنها دلیلی که میبینم، چون توی دیوار اتاقم شاید نزدیک 10-12 تا عکس باشه، یا حسین و یا الله و اینجور چیزا، دقیقا تابلوی یا حسین افتاد زمین. بعد تو خوابم هم که اون پرچم یا حسین رو که دیدم انداخته بودن رو کره زمین، یعنی کره زمین اندازه پرتقالی بود که زیر اون پرچم یا حسین غیب شد، یه پرچم قرمز یا حسین بود. 100% میدونم اینه که اون خوابی که دیدم، اون تابلو هم که افتاده، شاید خواستم بهم بفهمونن که خوابی که دیدم خواب نبوده، رویا نبوده، واقعیت. الان داریم در مورد آخر الزمان که تحقیق میکنم، میبینم مثلا میگن که در آخر الزمان سینه زنی میکنن تو کل کره زمین. خب ما سینه زنیمون برای امام حسینه. و اینم عرض کنم آقا شاید به عنوان کلام آخر، من حتی اون موقعی که خیلی آدم گناهکاری هم بودم، خیلی هر کاری انجام میدادم، روزای عاشورا و تاسوعا همیشه استاپ میکردم. روزای عاشورا و تاسوعا همیشه مشروب سعی میکردم هیچ وقت استفاده نکنم، هیچ گناهی نمیکردم. روزای عاشورا و تاسوعا فقط میرفتم یه گوشه میشستم و زنجیر و دسته و این چیزا نگاه میکردم. و اینم عرض کنم، ببخشید من تیکه تیکه یادم میفته، عذر میخوام ازتون. من اون موقع که چند باری هم متاسفانه زندانم افتاده بودم، یک بارم مادرم رفته بودن اون موقع کربلا زیارت آقا امام حسین. اونجا که بودم ظاهرا پارچه میبندم به ذریح و خیلی گریه و استغاثه و فلان. من اونجا هم تو زندان که شب خوابیده بودم، دقیقا مصادف بود با اون لحظه‌ای که مادرم هم کربلا بود. اصلا مادرم به نیت من رفته بود کربلا که من از آقا بخواد که دست بردارم به راه راست بیام. من تو خواب دیدم یکی در خونه‌مون رو میزنه. در خونه رو که وا کردم دیدم یه کلیدی داد دستم. گفت این کلید حاج خانومه. گفتم شما کی هستی؟ شما مادر من از کجا میشناسی؟ گفت این کلید حاج خانومه، افتاده بود، گم شده بود، اینو اومدنی بده بهش. از خواب بیدار شدم که چند روز بعدش که با مادرم صحبت میکردم، گفتش که من رفته بودم کربلا و قضیه اینجوری بود. من درست. در من خدمتتون هستم. یک بار دیگه یاد ماجرای رسول ترک افتادم با این اتفاقی که برای شما افتاد. یک بار دیگه این ماجرا برام تکرار شد. جوونی شنیده بودم، خیلی جوون بودیم، نوجوون بودیم به اصطلاح، بعد ماجرای رسول ترک رو، و اون موقع برام غیر قابل باور بود. فکر می‌کردم که نه، نمیشه همچین اتفاقی بیفته. من میشه یکی انقدر اونوری باشه، ته خط باشه و بعد به یک باره با یه اتفاق انقدر تغییر کنه، برام همیشه ملموس نبود، نمیتونستم خوب لمسش کنم، واقعی نبود. و الان با کسی دارم صحبت میکنم که انگار دوباره اون اتفاق براش افتاده و
برای خود من هم خیلی درس عبرت داشتش این اتفاقی که شما تعریف کردید. مثلا یکیش این بود که انگار پاسخ من رو داد آقا امیررضا. من سالیان سال به این فکر میکردم که دنیاهای کوانتومی که صحبتش الان چندین سال هستش، بله. آیا زندگی هم روش جریان داره؟ آیا موجودات هوشمندی هستند که در دنیاهای کوانتومی و آن سوی دنیای کوانتومی، شاید توی دنیای خود دنیای کوانتومی ما یک دنیایی داشته باشیم که اونا بهش میگن دنیای کوانتومی، و حقیقا. آیا موجودات هوشمندی هستن که زندگی کنن؟ اگر این هستش، اونا به چه صورت دارن گذران میکنن؟ اصلا سیستم برای اونا چجوریه؟ چجوری اصلا میشه ثابت کرد همچین اتفاقی رو؟ و امشب انگار پاسخم رو گرفتم. چندین سال این سوال برای خودم هیچ وقت کسی نپرسیده بودم، و همیشه شب که میخوای بخوابی یه سری سوالات میاد تو گوشه ذهنت تا خوابت میبره. دقیقا همینطوره. من این پاسخ انگار بله. من گرفتم، انگار واسه من متوجه بودم. شدم. من یه روایتی هم خوندم حتی از امام صادق که میفرمودن هر دنیای، هر آسمانی، ما 7 آسمان که میگن داریم، هر آسمانی جلوی آسمان بعدی مثل یه ریگیه توی یه بیابان. احسنت. این روایت هم هستش. من وقتی که این روایت هم که شنیدم دقیقا یاد اون جملات آقا امیررضا افتادم. دقیقا من این روایت رو شنیده بودم و بله. اصلا این روایت باعث شده بود که من به این موضوع فکر کنم و بهش بال و پر بدم، و شاید بارها این رو تخیل کرده بودم و الان یهویی من وسط صحبتشون، چون ما اولین بار که صحبت کردیم شما این نکته رو به من نگفته بودین و الان درسته. وقتی بله. گفتین برق سفاز انگار من رو گرفت و اصلا یه جور دیگه شدن دیگه. حالا بگذاریم. خیلی ممنونم، خیلی لطف کردی آقا شاهین، وقت خیلی تو در ارادت اختیار دارم. ما قرار خیلی از دادی شما و متشکرم به خاطر برنامه‌تون. امیدوارم ای کاش من آرزوم اینه شاید کسی بشنوه اینو که واقعا به دردش بخوره و بتونه انشالله برگرده به راه راست. تا انتشار یک ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.